basically cryptocurrency Scarface. Join us. سلام علیکم دوستا، روز بخیر دوستان. به دیگر ویدیوی بابا کریپتو خوش آمدید. امروز ویدیوی ما یک فرمت دیگر رو داره به شکل اینترویو هستن و درباره چی است فایز ویدیوی ما؟ این ویدیوی ما درباره 5 اپلیکیشن و پلتفرم که توسط بسیار از تریدران و سرمایه‌گذاران کریپتو استفاده میشه و در جهان بسیار مشهور هستند. و خوب است که کسی که میخواد شروع کنه چه تلفن چه کامپیوتر همین 5 اپلیکیشن در نظر بگیره. نظر به تحقیق این بهترین اپلیکیشن است که در جهان مردم زیاد استفاده کنه. خب یک شروع کنیم تو اینترویو خدا. اوکی درست است. خیر نوید جان، اولین اپلیکیشن که زیاد مشهور است فعلا در سال 2021 و خودتون استفاده میکنی کدام نوع اپلیکیشن است؟ خب دوستا، اولین اپلیکیشنی که هم از لحاظ رنکینگ هم از لحاظ سکیوریتی از هر لحاظ که رنکینگ اول داره اپلیکیشن از نام بایننس که فکر کنم که کلی دربارش معلومات داره. این اپلیکیشن خیلی قوی است و خوبی از اپلیکیشن که هست چند نقطه من خلاصه میکنم. اول اینکه که 200 کوین بیشتر 200 کوین درش لیست شدن. در اکثر اپلیکیشن های دیگه کل کوین ذکر نمیشه. این اپلیکیشن در سال 2017 با وجود آمده از طریق سیستم و کمپانی مالتا با وجود آمده. خوبی از اپلیکیشن این است که از لحاظ سکیوریتی بهترین سکیوریتی و امنیت مسئولیت داره که این هیچ وقت امکانش خیلی کم است. وقتی ما تاریخچه‌اش ببینیم از وقتی با وجود آمده خیلی کم مثلا هک شده و خیلی امکانش کم است که یعنی کریپتوی کس از بین بره، چون یک از دو سیستم اتنتیکیتر برش میگه گوگل اتنتیکیتر و اس ام اس اتنتیکیتر و دیگه سیستم دیسنترالایزیشنش که است به یک چی های بالا کد شده. از اون خاطر زیادترین یوزر زیادترین کسی که استفاده میکنه در جهان زیادترین مردم از بایننس استفاده میکنن در جهان. خوبی است که هم تریدینگ بیسیک داره برای کسایی که استارتاپ شروع میکنن، هم برای کسایی که ادوانس میخواد که زیادتر کار کنه و فیچر و این بخش هست که بخش منو اسپات داره که دو میتونید راحت مثلا از طریق خود اپلیکیشن بایننس از طریق کردیت کارت پول بخری کریپتو رو بخری و بفروشی. یک دیگه به نام چی داره به نام پی تو پی یا پیر تو پیر میگه که مستقیم بدون کمیشن از طریق سیستم دیسنترالایزیشن میخری کریپتو رو. و خود خوبی بایننس این است که کمترین فی داره، کمترین کمیشن در تمام اپلیکیشن هایی که با خاطر تریدینگ هست ای داره که 1% کمیشن 0.1% کمیشن داره. خود بایننس یک اپلیکیشن داره به نام یک کوین داره به نام بی ان بی یا بایننس کوین که این کوین یکی از بهترین کوین با خاطر تریدینگ دیگه کوین ها و کریپتوها استفاده میشه، چون وقتی از طریق از ما روان کنیم ترید کنیم 25% ما رو تخفیف میده برای روان کردن همین فیش. دیگه از لحاظ ریتینگ هم 4.7 ریتینگ داره از 5. یعنی در عموم میتونیم بگیم که بهترین اپلیکیشن با خاطر استفاده از هر لحاظ بایننس است و بایننس هم دو اپلیکیشن داره، یکی عادیش است یکی پروش با خاطر پروفشنال. خب دیگه بریم در اپلیکیشن دومی فایز جان. درباره اپلیکیشن دومی به ما معلومات بده که کدام اپلیکیشن استفاده کنه دوستان. اپلیکیشن دومی که است به نام اپلیکیشن کوین بیس میگنشه و کوین بیس که است کسایی که همی سرمایه گذاری در کریپتو شروع میکنن چیز قدر معلومات ندارن. کوین بیس بسیار آسان استفاده کردنش، خوبیش همی است بسیار آسان است و گپ دوم ای که یکی از مؤسسات امریکا به نام CEC به نام یعنی Security Exchange Commission میگنشه که این مؤسسه که است متوجه اپلیکیشن می باشه که در او کدام خیانت صورت نگیره، چک میکنه که کدام پول از بین نره یا دزدی نشه یا هک نشه. اون یکی از خوبی های کلانش اینمی هست و گپ دومی که بیش از 50 کریپتو داخل از این کوین بیس است و در بین مشتریان بسیار مشهور از کوین بیس هم و زیادتر وقت از بعض از پارتنرهای بسیار مشهور داره کوین بیس و یکی از نقصایش این است که یک فی یا کمیشن بسیار بالا میگیره از مشتریان و از همون خاطر به مرور زمان یک کمک مشتریانشون کم شده رایست با وجود آمدن دیگه اپلیکیشن ها و اپلیکیشن خود کوین بیس که هست یکی از پلتفرم یک وبسایت دیگه جور کرده به نام کوین بیس پرو. اگر در کوین بیس وقت معلوماتتان
به حد کافی رسیدین و یاد گرفتید صحیح چه قسم تبادله کوین میشه و چه قسم خرید فروش میشه، باز کوین بیس پرو میرین در اونجا فی زیادتر میگیره از پیش کمیشن‌تر میگیره، اما بعض از نقصیاتی که در کوین بیس میباشه در کوین بیس پرو نیست و در سال 2012 با وجود آمده و بعض از فرقش یکی از اپلیکیشن های دیگه که به نام crypto.com یعنی اپلیکیشن سوم میخواید بگید. بله. خب اپلیکیشن سومی که رنکینگ شده سراسر جهان اپلیکیشن crypto.com است و این اپلیکیشن در مجموع هم در تلفن و هم در کامپیوتر پلتفرم کامپیوتر موجود داره و یکی از خوبی crypto.com این است که یوزر crypto.com کس نظر به دیگر کوین خوب است، یعنی 20 میلیون یوزر و استفاده کننده داره، 20 میلیون و این در سال 2016 با وجود آمده توسط یک دکتر ملبورن از امریکا. و خوبی از crypto.com چی است؟ خوبیش نیست یعنی اون گپایی که ما گفتیم در مورد بایننس و کوین بیس که از طریق کارت خریداری میشه، از طریق P2P خریداری میشه و سکیوریتیش بالاست این گپا را داره. یک خوبی کریپتویی است که یک ویزا کارت و پکیج داره. این وقتی که استفاده کنی برای کارت های پکیج دیسکاونت رقم میده که مثلا 3% در تمام ترانزکشن دیسکاونت میده. مثلا بعض پکیجاش هست که نتفلیکس و امازون شیر و بعضی گپای دیگه کلش فری است. خب کلش رایگان است. این کارتا و فیزیکالی به دست آورده میشه یا نه؟ گرفته میتونی وقتی که داشته باشی یا نه؟ وقتی که رجیستر کنی و یعنی به خاطر می کارتا ثبت نام کنی و پیگیری کنی خود کارتا فیزیکی برات میاد که اون کارتا هم سکیوریتی کدت پیش خود همیشه میباشه هست و هم تخفیفا و بعض آفرهای دیگه که وجود داره. دیگه کاس سیومی چی هست؟ سیومی اپلیکیشنی که قابل اعتبار و معتبر است. بله. چهارمیش چی بود فایز جان؟ چهارمین کوین؟ کوین چهارمی با فکرم باشه که فکر کنم اپلیکیشنی که چهارمی کوین اپلیکیشن چهارمی بله دوستا یادم اومد. اپلیکیشن چهارمی به نام جیمینی است که در سال 2014 به وجود آمده و زیاد فرق نمیکنه نسبت به دیگه اپلیکیشن ها. فقط 50 کریپتو یک دیگه اپلیکیشن است در اینجا وجود داره، میتونید کارت تبادله کنید و این گپ هیچ کدام مشکل نداره که اگر مثلا شما در چند دانه اپلیکیشن اکانت داشته باشین مشکل نیست، میتونید در جیمیل هم داشته باشین. در باز خود جیمینی که است همین خوبیش هست که مثلا 50 کریپتو اضافه که در دیگه جای باشه در اونجا وجود داره. و در بخش بعد از جیمینی که است یکی از پنجمین اپلیکیشن ما که آخرین اپلیکیشن ماست به نام چی میشه؟ به نام بلاکفای است. یک چیز میخواستم براتون مشخص کنم، یعنی خوبی از اپلیکیشن ها چی است؟ خوبیش است که تمام کوین ها در یک اپلیکیشن وجود نداره. مثلا یک نفر بعضی کوین هاست که در بایننس وجود نداره و خیلی کوین های خوب است برای سرمایه گذاری. یعنی خوب است که برید در کوین بیس، خوب است که برید در کریپتو، خوب است در دیگر کوین ها برید در دیگر اپلیکیشن ها که اون کوین هایی که ارزش سرمایه گذاری داره در اونجا پیدا کنید. از خاطر همزمان خوب است که 2 یا 3 اپلیکیشن همزمان استفاده کنید بهتر است. آخرین اپلیکیشن که است بلاکفای است که در 2017 توسط زاک پرنس به وجود آمده و یکی از خوبی این اپلیکیشن کی است که سالانه 8% فایده مفاد برات میده. یعنی که اگر فکر کنیم $10,000 به حساب $10,000 بیت کوین داشته باشیم با ارزش $10,000 یک سال جبرانی، یعنی بدون کدام هیچ کار 8% اضافه برای مفاد میده که تقریبا $800 میشه. و یکی دیگه که وقتی که رجیستر کنید در اپلیکیشن برای بار اول برات به خاطر ارسال و رسید مفت است، یعنی هیچ کمیشن پول براتون در یک دفعه رایگان میباشه و میتونید بدون کدام کمیشن پولتون رو بکشین. فرق نمیکنه که با چی مقدار پول در اکانتتون داشته باشه. این یکی از خوبیاش هست. دیگه این 5 اپلیکیشن برتر بود که ما براتون به معرفی گرفتیم. بله. دیگه اگر شما فکر میکنید که کدام اپلیکیشن های دیگه بهترتر از یا سیاد لیست باید ما اضافه کنیم در کامنت ما شریک بسازیم. دیگه و یادتون نره که در ویدیوی بعدی ما درباره بایننس مرحله میگیم که از کجا باید شروع کنی، چه قسم رجیستر کنی، چه قسم پیش بری و چه قسم خرید و فروش مرحله که از طریق کارت چه قسم بفروشی بخری، از طریق پیچ قسم تمام گپا ما با جزئیات براتون میگیم. دیگه بازم
کدام نظریات داشته باشین در کامنت کنین و لایک سابسکرایب فراموشتان نشه. یادتان نره که ویدیو ما را لایک کنین و تشکر یک جواب از حمایتتان. دیگه فعلا روزتان خوش، وقتتان خوش. آباد تا یک ویدیو دیگه کلتان بر لایک Coin کنین. toss, I'm coin. Fuck a coin toss, I'm Coinbase. Basically cryptocurrency, Scarface. Join us.